سلام دوستان عزیز به کانال یونیسکلز خوش آمدین. با 12مین جلسه آموزش پایتون از مقدماتی تا پیشرفته در خدمت شما هستم. همونطور که شما در لیست مشاهده میکنین، آخرین مواردی که در جلسه قبلی بررسی کردیم اکسس لیست آیتم بود و در این جلسه میخواهیم که چنج لیست آیتم و اکت لیست آیتم را بررسی بکنیم. چنج لیست آیتم به این صورت است که ما میتونیم توسط ایندکس یا شاخص ها یک آیتم را درش تغییرات بیاریم و همچنان میتونیم که توسط اد لیست آیتم میتونیم که یک تا آیتم یا چندین تا آیتم در لیست خود اضافه بکنیم. بیشتر میریم سراغ مثال. طبق معمول در یک قسمت فایل ایجاد میکنیم change list.py و در اینجا یک لیست میسازیم. لیست یک مساوی میشه و دیسک تاپ لپتاپ و در یک قسمت آیتم بعدی من باشه ماوس و آیتم بعدی هم باشه کیبورد. دوستان عزیز، همونطور که شما در یک قسمت مشاهده میکنید ما لیست خود را درست کردیم و میخواهیم که در یک قسمت توسط شاخص ها در لیست خود تغییرات بیاریم. لیست یک در یک قسمت شاخص ها را که ما توسط براکر استفاده میکردیم شاخص یک و در اینجا میگیم مساوی شود و چه آیتمی یک آیتمی و نام آیتم جدید باشه دیگه پرینتر. میخواهیم که پرینتر را با استفاده از شاخص در آیتم های خود تغییرات بیاریم. یعنی ایندکس یکم لپتاپ ما هست و میخواهیم که پرینتر جایگزین لپتاپ شود. در یک قسمت شما خروجی رو مشاهده میکنید که دقیقا همونطوری شده. لیستی یک. خب اجرا میگیریم از برنامه خود. بله، همینطور که شما مشاهده میکنید در ایندکس یکم که لپتاپ میشه در واقع پرینتر جایگزین شد. میخواهیم که مثال بعدی را با استفاده از همین آیتم ها استفاده بکنیم. در یک قسمت سه میگیریم، میگیم یک تا سه را باشه. خب دوستان عزیز، همونطور که شما اینجا مشاهده میکنید این لیست ما هست و میخواهیم که پرینتر و هدفون با ما چه شود؟ با لپتاپ و ماوس پد با ماوس تبدیل شود، یعنی جایگزین شود. یعنی میخواهیم که در واقع توسط شاخص ها ایندکس یکم لپتاپ هست و ایندکس سوم که در واقع کیبورد است، منتها خود ایندکس سوم در نظر گرفته نمیشه. از یک تا سه که در نظر بگیریم یعنی یک دو و خود سه که در نظر گرفته نشود لپتاپ ماوس برای ما پرینت میشه. خب چه میگیریم؟ اجرا میگیریم از برنامه. همینطور که شما مشاهده میکنید بله در قسمت پرینتر آمد و ایندکس صفرم یکم پرینتر و در قسمت دوم هم هدفون، بخش سوم که کیبورد و ماوس پد خودشان هست، یعنی خود سیر در نظر گرفته نمیشه. و اگر ما بخوایم در یک قسمت مثلا سه تا آیتم داشته باشیم، یک مثال دیگر در نظر میگیریم که سه تا آیتم داشته باشیم و در یک قسمت هم میگیم دو تا باشه، یعنی ایندکس یک اینا میشه و دو هم که خودش در نظر گرفته نمیشه دیگه نداریم. به این معنی است که در واقع پرینتر جایگزین لپتاپ میشه و هدفون هم در واقع بعد از لپتاپ اضافه میشه و ماوس هم که به جای خود است. خروجی میگیریم. بله همونطور که شما مشاهده میکنید یعنی دسکتاپ که در موقع صفرم قرار داشت و عوض لپتاپ هم پرینتر آمد و هدفون هم بعدش قرار گرفت و ماوس هم که
بعد این آمد دیگه، چون مشخص کردیم از یک تا دو را که دو خودش شامل نباشه، بعد این اتومات اضافه میشه. مثال بعدی که در نظر داریم میخوایم که در محدوده یک تا سه رو بگیریم، که در واقع در این قسمت محدوده رو سه میسازیم، میگیم که از یک تا سه را باشه و در این قسمت هم یک تغییرات میاریم که فقط یک تا آیتم ایجاد تغییرات بیاره. خب لیستی که داریم سه تا آیتم داره، صفر، یک، دو. و در این قسمت آیتمی که اختصاص برش میتیم، یعنی میگیم که فقط به جای یک مثلا پرینتر تبدیل شود، جایگزین شود، که در واقع موقع یکم لپتاپ قرار داره، یعنی پرینتر با لپتاپ چنج میشه و بعد از لپتاپ که آیتم بعدی موز است برای ما پرینت نمیشه. خب اجرا میگیریم از برنامه خود. همینطور که شما مشاهده میکنید دسکتاپ داریم و بعدش هم لپتاپ که در واقع پرینتر با اون عوض شد. میریم سراغ موضوع بعدی. موضوع بعدی اتلس آیتم، یک فایل دیگه جدید ایجاد میکنیم. ات آیتم، در واقع ما توسط ات آیتم لیست، یعنی به این صورت است که ما یک سری متد داریم، متد انزرت داریم، متد اپند داریم و اکستند داریم. متد اینزرت و اپند در واقع در لیست ما اضافه میکنه که رویشان فرق میکنه، رویش اضافه کردن یک آیتم در لیست. اما اکستند آیتم داریم که با همدیگه دو تا لیست رو ترکیب میکنه. خب میریم سراغ مثال کار بکنیم که لیست یک مساوی میشه به دسکتاپ، لپتاپ، ماوس، کیبورد، ماوس پد. خب این لیست رو می داشته باشیم و می خواهیم که یک بخش دیگر رو اضافه بکنیم توسط متد اینزرت. لیست یک دات اینزرت متد اینزرت در نظر میگیریم و میگیم که در واقع بعد از کدام آیتم میزانه، بعد از آیتم چندم اضافه شد. میخوایم که در این قسمت میگیم بعد از دو اضافه شد، آیتم که اضافه شد پرینتر باشه. خب از برنامه خود اجرا میگیریم. پرینت لیستی یک و از برنامه اجرا میگیریم. به این صورت است که این به این صورت نیست که از صفر حساب محاسبه بکنه، چون توسط متد اینزرت هست. این متد به این معنی است که ما دو تا رو حساب کردیم، یعنی دو تا آیتم رو حساب میکنه، آیتم یکم و آیتم دوم، و بعد از آیتم دوم یک آیتم رو اضافه میکنه که پرینتر هست. بعد از ماوس، کیبورد، اینا سر جایشان است. میخوام یک مثال دیگر هم کار کنیم. لیست دو لیست دوم که کار میکنیم، میخوایم که با استفاده از متد اپند لیست دو دات اپند یک آیتم رو برای ما اضافه بکنه، پرینتر پرینت لیست دو. دوستان عزیز، متد اپند به این صورت است که در واقع ما میخوایم یک آیتم رو در لیست اضافه بکنیم، در آخر لیست قرار بگیره. یعنی فعلا پرینتر، یعنی چهار پنج تا آیتمی که داریم، پرینتر در آخر قرار میگیره. در خروجی شما مشاهده میکنید که به چی صورت است. پرینتر در آخر قرار گرفته در واقع، یعنی که این بای دیفولت در آخر لیست آیتم را اضافه میکنه. و میخوایم که یک مثال دیگر هم کار بکنیم. خب این مثال که داریم در واقع لیست یک، اینا رو بر میداریم، لیست یک لیست دو رو داریم. میخوایم که این قسمت رو داشته باشیم، قسمت رو برداریم که لیست یک باشه و این از اینجا بردارم، این لیست دوم ما باشه. میخوایم که این دو تا لیست با هم دیگه ترکیب بکنیم. لیست یک دات اکستند لیست دو میکنیم. لیست یک
به این صورت است در واقع که این لیست دوم در کنار لیست اول قرار میگیره. همونطور که شما مشاهده میکنید دسکتاپ داشتیم، لپتاپ، ماوس، کیبورد، ماوس پد. ببینید دسکتاپ، لپتاپ، ماوس، کیبورد، ماوس پد. امروز درس ما در همینجا ختم میشه. در جلسه بعدی ریموف لیست آیتم، لوپ لیست آیتم را بررسی میکنیم.